توپاک شکور کیه؟ چرا انقدر معروفه؟ چرا به قتل رسیده و قاتلش کیه؟ برای فهمیدن جواب همه این سوالا ویدیو امروز رو تا آخر ببینید. درود به همگی، خوش اومدید به چنل یوتیوب چقی ریچ. امروز قرار داستان زندگی توپاک رو از تولد تا مرگش واسهتون تعریف کنم. اگه به رپ و هیپ هاپ علاقه دارید و دوست دارید بیشتر با این فرهنگ آشنا بشید، چنل منو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید که وقتی ویدیو جدید میذارم متوجه بشید. بدون معطلی بریم سراغ ویدیو امروز. Let's go! تو دهه 60 میلادی هنوز سیاه‌پوستای آمریکایی حقوق برابری با سفیدپوستا تو آمریکا نداشتن و با اونا مثل برده رفتار میشد. به همین دلیل بعضی از سیاه‌پوستا مثل افنی، مادر توپاک، با این تبعیض نژادی مبارزه میکردن. افنی تو اواخر دهه 60 و اوایل دهه 70 عضو فعال گروه سیاسی به نام بلک پنتر پارتی یا حزب پلنگ‌های سیاه بود. این حزب یه سازمان جامعه گرای آمریکایی بود که برای دفاع از حقوق سیاه‌پوستا توی آمریکا فعالیت میکرد. افنی به علت مظنون بودن در یک بمبگذاری به 30 سال حبس محکوم شد، اما بدون وکیل از خودش دفاع کرد و 1 ماه قبل از تولد توپاک از زندان آزاد شد. توپاک آمارو شکور که اونو با اسمای پاک و مکیاولی هم میشناسن، در روز 16 ژوئن سال 1971 میلادی در شهر هارلم نیویورک به دنیا اومد. مادرش این اسمو از یه فرد انقلابی اهل کشور پرو که در مقابل اسپانیایی‌ها جنگیده بود انتخاب کرده بود و معتقد بود که توپاک هم مثل این فرد یک مبارز سیاسی و قهرمان میشه. توپاک تمام سالهای بچگیش تو خیابون‌های پر از فقر و گرسنگی هارلم گذشت. توپاک خیلی سختی کشید و تبعیض رو با چشمای خودش دید و حس کرد. اون تو بچگیش ساکت و درونگرا بود و بیشتر وقتشو با کتاب خوندن و شعر نوشتن میگذروند و بعد از اینکه مادرش از کار اخراج شد مجبور شدن به بالتیمور برن و توپاک به مدرسه درجه 1 هنر رفت و کل روزشو با تئاتر و باله و موزیک میگذروند. تو تمام دوران مدرسه یه دوست صمیمی داشت که همسر کنونی ویل اسمیت به نام جیدا پینکت بود. برخلاف مدرسه، فضای خیابون‌های بالتیمور امن نبود و خشونت روز به روز بیشتر میشد و اونا به کالیفرنیا رفتن. اونجا هم توپاک با دوستای سیاه‌پوستش هنوز با فقر و تبعیض نژادی روبرو بود. توپاک دوست داشت مستقل بشه و خودش پول در بیاره و با مصرف مواد و فروشش روز به روز از درس فاصله گرفت و از مدرسه اخراج شد. وقتی مادرش فهمید باهاش دعوا شد و توپاک ساکشو جمع کرد و واسه همیشه از خونه رفت. دوستاش از مدرسه هنر به فروشنده‌های مواد مخدر تبدیل شدن. چون دوستاش همه پسر بودن و درکش می‌کردن، توپاک اونا رو برادر خودش میدونست و داشت باهاشون زندگی می‌کرد. توپاک کلاً 2 هفته تونست مواد بفروشه و بعدش رفت سراغ رویای همیشگیش رپ. جالبه که همون دوستای خلافکارش اسپانسرش شدن تا وارد دنیای رپ بشه و اونو با صاحب شرکت موسیقی دیجیتال آندرگراوند به اسم شوکجی آشنا کردن. شوکجی کسی بود که زندگی توپاک رو کلاً عوض کرد و بهش ایمان داشت و بهش حقوق میداد. توپاک اولین آهنگ رسمیشو به اسم سیم سانگ تو سن 20 سالگی منتشر کرد که اکثر جوانای سیاه‌پوست از آهنگاش خوششون اومد و توپاک روز به روز داشت مشهورتر میشد. اما شهرت شخصیتشو تغییر نداد و عقایدشو با قدرت بیشتری حفظ کرد. آلبوم‌های توپاک اکثر آلبوم‌های خودشو با الهام از دوم مکلین، لورین هنسبری و شکسپیر نوشت که تماماً از مشکلات زندگی حاشیه نشینی، نژاد پرستی و آزار و اذیت پلیس به سیاه‌پوستا نوشت. توپاک اولین آلبوم خودشو تو سال 1991 به اسم توپاک آلیپس ناو 1 ماه بعد از آهنگ سیم سانگ منتشر کرد که موفقیت چشمگیری داشت. 2 سال بعد آلبوم دومش رو تو سال 1993 به اسم Strictly for My Niggas منتشر کرد که تو این آلبوم از عقاید و نظرات سیاسی اجتماعی خودش میگه. توپاک تو همون سال با دوستاش یه گروه موسیقی به اسم Thug Life تشکیل میده که مخفف عبارت The hate you give little infants fucks everybody، یعنی نفرتی که به بچه‌ها میدید باعث نابودی همه میشه، که فقط یه آلبوم تو سال 1994 به اسم Thug Life Vol 1. سومین آلبومش تو سال 1995 به اسم Me Against the World منتشر شد و اثرگذارترین آلبومش شد. بعدش آلبوم چهارم و آخرش رو تو سال 1996 به اسم All Eyes on Me منتشر کرد که رکورد پرفروشترین آلبوم رو زد. توپاک در کنار موسیقی به سینما رفت و در فیلم‌های Nothing But Trouble، Juice، Bullet، Above the Rim، Gridlocked، گنگ ریلیتد و پوئریک جاستیس بازی کرد که در فیلم پوئریک جاستیس با خواهر مایکل جکسون یعنی جنت جکسون هم بازی شد و بعد از اتمام فیلم با هم رابطه عاشقانه‌ای داشتند. فایتینگ جک، گنگستر اهل هارلم، تو صحنه فیلمبرداری با توپاک آشنا شد و برای اینکه بتونه وارد مارکت موسیقی بشه از توپاک استفاده کرد. جک دوست صمیمی پافددی بود و می‌خواست توپاک رو وارد بزرگترین لیبل موسیقی شرق آمریکا یعنی بد بوی رکوردز کنه، اما جک آدم هوسباز و خوشگذرونی بود و باعث شد توپاک به تجاوز و آزار جنسی متهم بشه.
اون هیچ کدوم از این اتهامات رو قبول نکرد و 1.5 تا 4 سال به زندان رفت. توپاک بعد از آزادیش توی کلوب برای اولین بار نوتوریوس B.I.G یا بیگی اسمالز رو میبینه و اونو به همه معرفی میکنه و با هم همکاری میکنن و موزیک ساحل شرقی رو روز به روز موفق‌تر میکنن. تو سال 1994 توپاک توی لابی استودیو کواد تو بروکلین وقتی برای ضبط آهنگشون با بیگی و پاف ددی میرفت، جلوی آسانسور با گروهی دیگه درگیر میشه و 5 تا تیر میخوره و به بیمارستان منتقل میشه. همزمان دوستای بیگی از آسانسور میرن پایین که توپاکو بیارن به استودیو. اون گروه مسلح و تو لابی میبینن و تهدید میشن که برگردن به آسانسور و سری میرن پیش بیگی و موضوع رو بهش میگن. بیگی هم با اسلحه میاد توی لابی و وقتی میرسه خون و باندانای توپاک رو زمین میبینه، ولی خود توپاک نبود. از شانس بعدش همون موقع پلیس میاد و دستگیرش میکنه و فکر میکنه تیراندازی کار اونه و این شایعه تو رسانه‌ها میپیچه که کار دیدی و بیگی بوده و بعدش اونا تبرئه میشن و خوشبختانه توپاک زنده موند، اما با زخمای شدید به زندان رفت. بعد از تیراندازی توپاک به همه شک داشت که با اومدن آهنگ بیگی به اسم هوشاچیا یا کی بهت شلیک کرده، توپاک دیگه ایمان آورد که تیراندازی کار بیگی و پاف ددی بوده. وقتی هم که توپاک تو حبس بود، بیگی و پاف ددی کمکی بهش نکردن. واسه همین ساحل شرقی یا ایست کوست به کلی واسه توپاک تموم شد. بعد از 8 ماه شوگ نایت صاحب کمپانی دفرو با پرداخت 1.4 میلیون دلار توپاک رو از زندان بیرون آورد و توپاک رو وارد لیبل خودش کرد. شوگ نایت با جذب داکتر دری و اسنوپ داگ باعث شد این گروه قدرتمندترین گروه موسیقی وست کوست یا غرب آمریکا بشه. بالاخره بعد از 27 سال قاتل توپاک اعتراف کرد و دستگیر شد. اسمش دایان دیویس، ملقب به کیفیدیه. 60 سالشه و یکی از اعضای گنگ ساوت ساید کامپتن کریپزه که متعلق به ساحل غربی آمریکاست. این گروه کارش خرید و فروش مواد مخدر بود. کیفیدی تو اوایل دهه 90 با اریک فون زیپ مارتین، ملقب به زیپ که یکی از گنگسترهای ساحل شرقی آمریکا بود، آشنا شد. زیپ دوست صمیمی پاف ددی بود و اونو با کیفیدی آشنا کرد و کیفیدی برای موزیک ویدیو آشر یه ماشین جور کرد که دیدی $2400 بهش داد. بعدن زیپ کیفیدی رو به مهمونی دیدی دعوت کرد و همونجا با شوگ نایت هم آشنا شد. شوگ نایت به موفقیت دیدی حسادت میکرد و توی مراسم موزیک گفت هر هنرمندی میخواد یه سوپر استار بشه بیاد و به لیبل دفرو ملحق بشه. کدورت‌ها ادامه داشت و توی مهمونی شوگ به دیدی یه سیلی محکم میزنه و چند روز بعد دوست صمیمی شوگ بیگ جک رو میکشن. بعد از این درگیری‌ها دیدی چند تا مأمور بازنشسته پلیس رو استخدام میکنه که مراقبش باشن. بعدش یه قرار بازی با کیفیدی میذاره و بهشون میگه اگه شوگ نایت و توپاک رو بکشید $1 میلیون بهتون میدم. بعدش دیسترک هیدماپ از توپاک دیدی رو خیلی عصبانی کرد و کیفیدی هم با توپاک ارتباط داشت و از شخصیتش خوشش اومده بود. بعدش توپاک ترک کالیفرنیا لاو رو منتشر میکنه و محله‌های غرب آمریکا رو از هم جدا میکنه و با این آهنگ باعث دعوا بین گنگ‌های لونگ بیچ و روزکرنس میشه و واسه همین اعضای گنگ کیفیدی میرن یقه توپاکو میگیرن و میگن چرا این آهنگو خوندی و باعث به هم ریختن ساحل غربی شدی. یکی از دوستای کیفیدی به اسم ویکتور تو مرکز خرید بود که واسه عضو گنگ پایرتس یا دزدای دریایی که با چند تا از اعضای دفرو بودن دعواش میشه و اونا ویکتور رو کتک میزنن. همزمان اعضای ساوت ساید وارد مرکز خرید شدن ولی نمیدونستن که ویکتور عضو گروهشونه. ویکتور با دیدن اونا انگیزش زیاد شد و یکی از اعضای دفرو رو کتک زد و گردنبند دفرو رکوردز رو ازش دزدید. اون درگیری واسه همیشه بازی رپ رو تغییر داد. بالاخره تاریخ 7 سپتامبر 1996 رسید که گروه دفرو و گروه ساوت ساید واسه تماشای مسابقه بوکس مایک تایسون که رفیق صمیمی توپاک بود رفتند. بعد از مسابقه اعضای گروه ساوت ساید به محل قرار از پیش تعیین شدهشون که بیرون از سالن مسابقه بود میرن و حدود 1 ربع منتظر میمونن که همه بیان. بعد 1 ربع همه میان جز برادرزاده کیفیدی اورلاندو اندرسون. یکی از اعضای دفرو اورلاندو رو تو لابی میبینه و همه اعضای دفرو میریزن کتکش میزنن تا حدی که بیهوش میشه. بعد توپاک و اعضای گروهش اونجا رو سریع ترک میکنن و یکی از اعضای گروه ساوت ساید میاد و به کیفیدی خبر میده که اورلاندو رو کتک زدن. کیفیدی میاد و از اورلاندو میپرسه چی شده؟ اورلاندو میگه اعضای دفرو به من حمله کردن و اونی که تو مرکز خرید گردنبندشو دزدیدیم هم باهاشون بود. کیفیدی هم بیشتر عصبانی میشه و تصمیم میگیره انتقام سخت بگیره. زیپ هم تا عصبانیت کیفیدی رو میبینه از این فرصت استفاده میکنه و میگه پولت حاضره و یه تفنگ بهش میده که بره توپاکو بکشه. توپاک و گروهش بعد از مسابقه به یک مهمونی توی کلاب رفتن و کیفیدی و گروهش هم رفتن دنبالشون و حدود 1.5 ساعت منتظر موندن ولی توپاک و گروهش نیومدن و کیفیدی گفت بریم مقصد بعدیشون منتظر بمونیم. مقصد بعدی گروه دفرو یه هتل تو لاس وگاس بود که چند تا اتاق اجاره کرده بودن و سر راه یه مشروب فروشی وایسادن و چند تا مشروب خریدن. کیفیدی به همراه اورلاندو اندرسون، ترنس براون،
و دیاندره اسمیت با یک کادیلاک سفید توپاک و تیمش رو تعقیب کردن، اما نمیدونستن توپاک تو کدوم ماشینه. چند تا بلوک پایین‌تر توپاک از BMW لوکس مشکی که مال شوگ نایت بود بیرون اومد و به طرفداراش دست تکون داد. اگه توپاک خودش رو نشون نمیداد اونا هیچ وقت نمیدیدنش. همون لحظه بود که کیفیدی و دوستاش توپاک رو دیدن و آروم آروم اومدن کنار ماشین توپاک. توپاک و شوگ نایت اونا رو دیدن و تا تفنگشون رو در بیارن کیفیدی از صندلی عقب ماشین 4 تا گلوله به توپاک شلیک کرد و در رفتن. بعد از اون ماجرا پافددی به کیفیدی زنگ زد و گفت کار ما بوده. کیفیدی هم گفت آره. اما قسمت جالب ماجرا اینه که دیدی $1 میلیون رو به زیپ داده، اما زیپ هیچ پولی به کیفیدی نداده. احتمالاً چون دیدی به زیپ پول داده که توپاکو بکشن، اونم مجرمه و شاید به زودی دستگیر بشه. توی مصاحبه ازش میپرسن که مدارکی هست که نشون میده تو هم مقصری و دیدی میگه ما در مورد چیزایی که تموم شده و الان اهمیتی نداره صحبت نمی‌کنیم. کیفیدی اعتراف کرده که شوگ نایت $60,000 به برادرزادش داده که تو دادگاه شهادت بده که شوگ به اون حمله نکرده. با این حال بازم رئیس لیبل دفرو به 9 سال زندان محکوم شد. اینم از بیوگرافی و ماجرای قتل توپاک. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. لایک و ساب یادتون نره. نظراتتون رو راجع به این ویدیو حتما تو کامنت ها بنویسید. تا ویدیوهای بعدی، بدرود.